همه ما افسردگی رو تا حدودی میشناسیم، اما چیزی که خیلیا بهش فکر نمی‌کنن اینه که چطور افسردگی میتونه بزرگترین مانع جلوی موفقیت هامون باشه. افسردگی علاوه بر احساسات منفی میتونه تمرکز، انرژی و اراده ما رو از بین ببره. همین مسئله جلوی ما رو برای رسیدن به اهداف و خواسته هامون میگیره. اما سوال اصلی اینه، افسردگی از کجا میاد و چطور میتونیم باهاش مقابله کنیم؟ یکی از توضیحات رایجی که ممکنه شنیده باشید اینه که افسردگی به خاطر عدم تعادل شیمیایی در مغز ایجاد میشه. اما جدیداً تحقیقات نشون داده که هنوز مدرک قطعی برای این نظریه وجود نداره. اینجا قراره 4 دلیل اصلی که میتونن هم افسردگی ایجاد کنن و هم موفقیت شما رو به تأخیر بندازن رو بررسی کنیم. پس با من همراه باشید و اگه این دلایل به نظرتون آشناست حتما تو کامنت ها به اشتراک بگذارید. شماره 1، روزی که همه چیز تغییر کرد. خیلی وقتها افسردگی وقتی سراغمون میاد که یه تغییر بزرگ تو زندگی رخ میده، مثل تغییر شغل، مهاجرت یا حتی از دست دادن یکی از عزیزان. همه اینها میتونن استرس‌زا باشن و اگه نتونیم با این تغییرات کنار بیایم میتونن ما رو وارد حالت افسردگی کنن. تجربه کردید که بعد از یه تغییر بزرگ احساس کردید دیگه هیچی مثل قبل نیست؟ اینجور تغییرات میتونن باعث بشن تو کار و زندگیتون هم نتونید مثل قبل بدرخشید. این شاید همون دلیلی باشه که جلوی موفقیت شما رو گرفته. شماره 2، انزوای اجتماعی قاتل انگیزه و رشد. انسان‌ها ذاتاً موجودات اجتماعی هستند و نمیتونن تنها زندگی کنن. وقتی از دیگران دور بشیم یا توی زندگی منزوی بشیم، افسردگی و بی‌انگیزگی کم کم سراغمون میاد. حتی توی دوران قرنطینه و انزوای اجباری که تو دوران کرونا تجربه کردیم، برای خیلی‌ها این حس رو به وجود آورد. خیلی از آدم‌ها نمیتونستن با این تنهایی کنار بیان و این باعث شد که افسردگی تو زندگیشون نفوذ کنه. شما هم از اون دسته اید که این دوران انزوا رو مثل یه نوع درد تجربه کردید؟ اگه اینطوره، این انزوا شاید جلوی رشد و موفقیت شما رو گرفته باشه. شماره 3، کمبود یک ماده معدنی حیاتی به نام منیزیم. احساس بی انرژی بودن یا نداشتن تمرکز ممکنه از افسردگی باشه. اما آیا میدونستید کمبود منیزیم میتونه یکی از عوامل پشت پرده این حس‌ها باشه؟ منیزیم یکی از مواد معدنی مهمیه که بر سلامت مغز و خلق و خو تأثیر مستقیم داره. وقتی سطح منیزیم تو بدنتون کم باشه، مغزتون به خوبی کار نمیکنه و این میتونه باعث افزایش استرس و حتی افسردگی بشه. پس اگه احساس میکنید که شاید سطح منیزیم بدنتون کم باشه، حتما با دکترتون صحبت کنید. چون مغز سالم یعنی شما آماده برای موفقیتید. شماره 4، ارتباط روده با مغز. شاید براتون جالب باشه، اما روده ها و مغزتون یه ارتباط خیلی قوی با هم دارن. حتما تجربه کردید که وقتی مضطرب هستید یا استرس دارید دلتون آشوب میشه، یا برعکس وقتی خوشحالید یه حس خوب تو شکمتون دارید. تحقیقات نشون داده که تغذیه نادرست و عدم تعادل باکتری‌های روده میتونه باعث افسردگی و حتی کاهش انگیزه و خلاقیت بشه. پس به تغذیه‌تون بیشتر توجه کنید. استفاده از پروبیوتیک ها و تغذیه سالم نه تنها به سلامت روانی کمک میکنه، بلکه بهتون انرژی و تمرکز برای رسیدن به موفقیت رو هم میده. در نهایت باید بدونید که افسردگی معمولاً به خاطر یه عامل به وجود نمیاد. خیلی از ما ممکنه ترکیبی از این دلایل رو داشته باشیم که جلوی پیشرفت و موفقیتمون رو بگیره. ولی خبر خوب اینه که اگه بدونیم چرا افسرده ایم و بفهمیم چه عواملی باعثش شده، میتونیم راهکارهای موثرتری برای درمان و رسیدن به موفقیت پیدا کنیم. پس اگه احساس میکنید افسردگی جلوی راهتون رو گرفته، حتما از یه متخصص کمک بگیرید و روی سلامت ذهنیتون کار کنید. چون شما لایق بهترین ها هستید و هیچ چیزی نباید جلوی موفقیت شما رو بگیره.